بستگی پیوستن اسلامگرایان به دولت ائتلافی میانه و چپگرای بنت و لپید که با کنارگیری دولت نتانیاهو همراه می باشد، بر این هستش که اسلامگرایانی که اخوان المسلمین هستند، حالا چه جنوبی چه شمالی، که در حال حاضر دارای بیش از 10 کرسی در پارلمان اسرائیل هستن، بین قبلا بین 11 تا 15 تا داشتن، به چه گونه است؟ اگر دموکراسی اسرائیل رو میخوانیم پس قابل قبول هست این مسئله، ولی چگونه ممکن افرادی که پشتیبانی از ترور میکنن در دوره موشک پرانی که به اسرائیل میشد از طرف حماس، بیش از 4 تا 5 هزار تا موشک هایی که و راکت هایی که به اقصا نقاط اسرائیل فرستاده میشد، که در همین حین شهروندان بر حال عرب اسرائیلی که از حماس هستند و اسلامگرایان هستند به خیابان ها آمده و ماشینا رو با آتش میکشند، ده ها کلیسا رو با آتش کشیدند و همینطور آنان برای این بودن که برحال نظم عمومی رو برهم بزنن با سوزانیدن و غیره، که ما در آمریکا آنتیفا و بی ال ام شاهد آن بودیم. از این رو در پاسخ به این پرسش، یک اینی که بعضی ختمش های دست چپی ها و دست راستی ها در اسرائیل برای این استش که چپگرایان افراطی اسرائیل، حالا نامشون مثل لیبرال دموکرات ها، نیو مارکسیست ها، سوسیالیست های چپگرای افراطی خانه هستن که به حال اگر برنامه ای هست در جودا و سمری، یعنی کناره باختری رود اردن، دولتی بیاد و روی کار بیاد، در از زیر لوای صاف، یعنی سازمان به اصطلاح سازمان آزاد بخش فلسطین باشه، ولی چپگرایان بر این هستند که به این گونه عمل بشه، ولی راستگرایان بر این نظر هستند که از نظر سیاست دو دولت در بین اینا تفرقه بیندازن. برای همین در از 2007 تا به الان حماس که از طرف قطر، از طرف ترکیه، از طرف جمهوری اسلامی، رژیم اسلامی میاد و پشتیبانی ترور میشه، از نظر تسلیحات، از نظر مالی، از نظر کارشناسان و همینطور دانش تسلیحاتی در اختیار اینها میذارن که بتونن تسلیحات خودشون خودکفا باشن و بسازند، به این نتیجه میرسید که راستگران اسرائیل بر این هستن که تفرقه بیاندازن و به حال غزه در اختیار حماس باشه و کنار باختری در اختیار صاف باشه. چرا؟ به خاطر که نتونن به یک دیگر به حال یک دولت کاملی رو در اختیار بگیرن که فقط از آنچه که باقی میمونه 15 کیلومتر هست از کنار باختری رود اردن تا دریای مدیترانه، که با آسونی بتونن تمام اسرائیل رو چه از جنوب چه از شمال و از طرف کنار باختری رود اردن بتونن بیان تصاحب بکنن و بجنگن و بر حال نابودی اسرائیل رو در بر داره. از این رو اسرائیل برای این هستش هر گونه قراردادی که امضا میشه با فلسطینیون برای این باشه که دیمیلیتریز بکنن و از نظر مبارزه مسلحانه و تمام قسمت هایی که زیر لبای خودشون دارند رو بیان و اسلحه رو زمین بزنن، راه مذاکره رو به پیش بگیرن و همینطور که در حال حاضر ما شاهد آن هستیم، میبینیم که اسلامگرایان نه فقط که اسلحه خودشون رو زمین نگذاشتن، بلکه از یک طرف موشک پرانی، از طرف که وارد دولت اسرائیل شدن و در حال حاضر بیش از 50 میلیارد شکل، یعنی حتی بیش از 103 میلیارد شکل که حدود
30 میلیارد دلار هست به اینها آمدند و وعده و وعید دادند که بتونند زیربناهای اقتصادیشون، زیربناهای عرب اسرائیل رو به گونه ای بتونن به پیش ببرن و بر این هستن که به هر حال اسلامگرایان نه فقط که با موشکبرانی بلکه از طریقی تاثیرگذاری هستن برای سیاست های اسرائیلی که چه چپگران چه راستگرایان احتیاج به و نیاز دارن به رأی این 10 یا 15 کرسی که در دست اسلامگرایان در اسرائیل هست و حاضرن هر گونه باجی برای رسیدن به مقصد خودشون که برای بنت و لپید با یعنی کنار زدن نتانیاهو بر این هستن که به هر حال هدف وسیله رو توجیه میکنه.